لوقا فصل نهم. عیسی 12 حواری را پیش خود خواست و با آنها قدرت و اختیار داد تا بر تمامی ارواح ناپاک چیره شوند و بیماری ها را درمان نمایند. آنان را فرستاد تا برقراری پادشاهی خدا را اعلام کنند و مردم را شفا دهند. با آنان فرمود: برای مسافرت هیچ چیز نبرید، نه چوب دستی، نه خرجین و نه نان و نه پول، و هیچ یک از شما نباید جامعه اضافی داشته باشد. هرگاه شما را در خانه میپذیرند، تا وقتی در آن شهر هستید در آن خانه بمانید. اما کسانی که شما را نمیپذیرند، وقت شهرشان را ترک میکنید، برای عبرت آنان گرد و خاک آن شهر را هم از پاهای خود پاک کنید. به این ترتیب آنها برا افتادند و آبادی به آبادی می گشتند و در همه جا بشارت می دادند و بیماران را شفا می بخشیدند. در این روزها هیرودیس پادشاه از آنچه در جریان بود آگاهی یافت و سرگشته و پریشان شد، چون عده می گفتند که یحیای تعمیدنده زنده شده است. عده نیز می گفتند که الیاس ظهور کرده. عده هم می گفتند که یکی از پیامبران قدیم زنده شده است. اما هیرودیس گفت: من خودم فرمان دادم سر یحیی را بزنند، ولی این کیست که درباره او این چیزها را میشنوم؟ و کوشش میکرد او را ببیند. وقتی رسولان برگشتند، گزارش کارهایی را که انجام داده بودند به عرض عیسی رسانیدند. او آنان را برداشت و به شهر به نام بتسیدا برد و نگذاشت کسی دیگر همراه ایشان برود. اما مردم باخبر شدند و به دنبال او برا افتادند. ایشان را پذیرفت و برای ایشان درباره پادشاهی خدا صحبت کرد و کسانی را که محتاج درمان بودند شفا داد. نزدیک غروب 12 حواری پیش او آمدند و عرض کردند: این مردم را رخصت بده تا به دکده ها و کشتزارهای اطراف بروند و برای خود منزل و خوراک پیدا کنند، چون ما در اینجا در محل دورافتاده هستیم. او جواب داد: شما خودتان به آنان غذا بدهید. اما شاگردان گفتند: ما فقط 5 نان و 2 ماهی داریم، مگر اینکه خود ما برویم و برای همه این جماعت غذا بخریم. آنان در حدود 5000 مرد بودند. عیسی به شاگردان فرمود: اینان را به دسته های 50 نفری بنشانید. شاگردان این کار را انجام دادند و همه را نشانیدند. بعد عیسی آن 5 نان و 2 ماهی را گرفت، چشم به آسمان دوخت و برای آن خوراک سپاسگزاری کرد. سپس نانها را پاره کرد و به شاگردان داد تا پیش مردم بگذارند. همه خوردند و سیر شدند و 12 سبد از باقی مانده نان و ماهی جمع شد. یک روز وقت عیسی به تنهایی در حضور شاگردانش دعا می کرد، از آنان پرسید: مردم مرا کی می دانند؟ جواب دادند: بعضی ها می گویند تو یحیای تعمیددهنده هستی، ادهی می گویند تو الیاس هستی، و ایدای هم میگویند که یکی از پیامبران پیشین زنده شده است. عیسی فرمود: شما مرا کی میدانید؟ پتروس جواب داد: مسیح خدا. بعد با آنان امر شدید کرد که این موضوع را به هیچ کس نگویند و ادامه داد: لازم است که پسر انسان رنجهای سختی را بکشد و کلانهای یهود، سران کاهنان و ملایان یهود او را رد کنند و او کشته شود و در روز سوم باز زنده گردد. سپس به همه فرمود: اگر کسی بخواهد پیرو من باشد، باید دست از جان بشوید و همه روزه صلیب خود را بردارد و با من بیاید. هر که بخواهد جان خود را حفظ کند، آن را از دست خواهد داد. اما هر که به خاطر من جان خود را فدا کند، آن را نگاه خواهد داشت. برای آدمی چه فایده دارد که تمام جهان را به دست بیاورد اما جان خود را از دست بدهد یا به آن ضرر برساند؟ هر که از من و سخنان من آر داشته باشد، پسر انسان نیز وقتی با جلال خود و جلال پدر و فرشتگان مقدس بیاید، از او آر خواهد داشت. به یقین بدانید از کسانی که در اینجا استادند، ادهی هستند که تا پادشاهی خدا را نبینند، طعم مرگ را نخواهند چشید. عیسی تقریبا یک هفته بعد از این گفتگو، پتروس، یوحنا و یعقوب را برداشت و برای دعا به بالای کوه رفت.
هنگامی که به دعا مشغول بود، نمای چهرهش تغییر کرد و لباسهایش از سفیدی می درخشید. ناگهان دو مرد یعنی موسی و الیاس در آنجا با او گفتگو می کردند. آنها با شان و شوکت ظاهر گشتند و درباره مرگ او یعنی آنچه که می بایست در اورشلیم به انجام رسد صحبت می کردند. در این موقع پتروس و همراهان او به خواب رفته بودند. اما وقت بیدار شدند و جلال او و آن دو مرد را که در کنار او ایستاده بودند مشاهده کردند. در حالی که آن دو نفر از نزد عیسی می رفتند، پتروس به او عرض کرد: ای استاد، چه خوب است که ما در اینجا هستیم. سه سایبان بسازیم، یکی برای تو، یکی برای موسی و یکی هم برای الیاس. پتروس بدون آن که بفهمد چی می گوید این سخن را گفت. هنوز حرفش تمام نشده بود که ابر آمد و بر آنان سایه افگند و وقت ابر آنان را فرا گرفت، شاگردان ترسیدند. از ابر ندای آمد: این است پسر من و برگزیده من، به او گوش دهید. وقت آن ندا به پایان رسید، آنها عیسی را تنها دیدند. آن سه نفر خاموش ماندند و در آن روزها از آن چی دیده بودند چیزی به کسی نگفتند. روز بعد وقت از کوه پایین می آمدند، جمعیت زیادی در انتظار عیسی بود. ناگهان مردی از میان جمعیت فریاد زد: ای استاد، از تو التماس میکنم بر پسر من که یگانه فرزند من است نظر بیاندازی. روی او را میگیرد و ناگهان فریاد میزند، کف از دهانش بیرون میآید و بدنش به تشنج افتاده میلرزد و بدشواری زیاد او را رها میکند. از شاگردان تو تقاضا کردم که آن رو را بیرون کنند اما نتوانستند. عیسی جواب داد: مردمان این روزگار چقدر بی ایمان و فاسد هستند. تا کی با شما باشم و شما را تحمل کنم؟ پسرت را به اینجا بیاور. اما قبل از آن که پسر به نزد عیسی برسد، روی ناپاک او را به زمین زد و به تشنج انداخته تکان سخت داد. عیسی با تندی به روی ناپاک امر کرد خارج شود و آن پسر را شفا بخشید و به پدرش سپرد. همه مردم از بزرگی خدا حیران ماندند. در حالی که عموم مردم از تمام کارهای عیسی در حیرت بودند، عیسی به شاگردان فرمود: این سخن مرا به خاطر بسپارید، پسر انسان به دست آدمیان تسلیم خواهد شد. اما آنان نمی فهمیدند چی می گوید. مقصد عیسی به طور برای آنان پوشیده بود که آن را نفهمیدند و می ترسیدند آن را از او بپرسند. مباحثه در میان آنان در گرفت که کی بین آنها از همه بزرگتر است. عیسی فهمید که در ذهنشان چی افکار می‌گذرد. پس کودک را گرفت و او را در کنار خود قرار داد و با آنان فرمود: هر کی این کودک را به نام من بپذیرد، مرا پذیرفته است. و هر که مرا بپذیرد، کسی را که مرا فرستاد پذیرفته است. زیرا در بین شما آن کسی بزرگتر است که از همه کوچکتر می باشد. یوحنا عرض کرد: ای استاد، ما مرد را دیدیم که با ذکر نام تو ارواح ناپاک را بیرون می کرد، اما چون از ما نبود کوشش کردیم مانع کار او شویم. عیسی با او فرمود: با او کار نداشته باشید، زیرا هر که ضد شما نباشد با شماست. چون وقت آن رسید که عیسی به آسمان برده شود، با عزم محکم رو به اورشلیم نهاد و قاصدان پیشاپیش خود فرستاد. آنان حرکت کردند و به دهکده در سرزمین سامریان وارد شدند تا برای او تدارک ببینند. اما مردمان آن ده نمی‌خواستند از او پذیرایی کنند، زیرا معلوم بود که او عازم اورشلیم است. وقت یعقوب و یوحنا شاگردان او این جریان را دیدند، گفتند: خداوندا، آیا می خواهی بگوییم از آسمان آتش ببارد و همه آنان را بسوزاند؟ اما او برگشت و آنان را ملامت کرد و روانه دهکده دیگر شدند. در بین راه مرد به او عرض کرد: هر جا بروی من به دنبال تو می آیم. عیسی جواب داد: روباهان لانه و پرندگان آشیانه دارند، اما پسر انسان هیچ جایی ندارد که در آن استراحت کند. عیسی به شخص دیگر فرمود: با من بیا. اما او جواب داد:
ای آقا، بگذار اول بروم پدرم را به خاک بسپارم. عیسی فرمود: بگذار مردگان مردگان خود را به خاک بسپارند. تو باید بروی و برقراری پادشاهی خدا را در همه جا اعلام نمایی. شخص دیگر گفت: ای آقا، من با تو خواهم آمد، اما اجازه بفرما اول با خانواده‌ام خداحافظی کنم. عیسی با او فرمود: کسی که در وقت قلبه با پشت سر ببیند، لیاقت آن را ندارد که برای پادشاهی